دستور برای کیک یزدی زیاده ولی میتونم بهتون بگم این یکی از بهترین هاست. بافتش پوکه پوکه، عطرش هم عالیه. درود به همگی. امروز میخوایم یک کیک یزدی درست کنیم که هیچی از قنادی‌ها کم نداره و اگر یک بار درستش کنید توی خونه همه ازتون هر روز کیک یزدی میخوان. بریم با هم ببینیم. برای شروع داخل یک کاسه آرد میریزیم، بیکینگ پودر رو بهش اضافه میکنیم و آرد و بیکینگ پودر رو خوب با هم مخلوط میکنیم. حالا مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو 3 بار الک میکنیم. الک کردن باعث میشه اگر آرد و بیکینگ پودر گلوله شده باشه جدا بشه، همچنین باعث پوک شدن بافت کیک میشه. مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو 3 بار الک کردیم، فعلا میذاریمش کنار. حالا داخل یک کاسه 3 تا تخم مرغ رو میشکنیم. شکر و هل رو بهش اضافه میکنیم و با دور تند همزن 3 تا 4 دقیقه هم میزنیم تا مواد حجیم و کرم رنگ و کشدار بشن. همیشه وقتی تخم مرغ رو هم میزنیم 1-2 بار باید دورگیری انجام بدیم که هم مواد خوب با هم مخلوط بشن، هم بعد از پخت کیک بوی زخم تخم مرغ نگیره. بعد از حدود 4 دقیقه کاملا حجیم و کرم رنگ و کشدار شد. حالا روغن مایع، ماست، گلاب و عسل رو اضافه می کنیم و در حد مخلوط شدن با دور کند همزن هم می زنیم. سعی کنید از ماست غلیظ استفاده کنید. من از ماست 7 استفاده کردم. موادو که اضافه کردیم با دور کند همزن در حد مخلوط شدن حدود 30 ثانیه هم میزنیم. مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو طی 3 مرحله به مواد اضافه و مخلوط میکنیم. با لیسک مثل تصویر به شکل دورانی هم میزنیم. در حدی مخلوط میکنیم که آردی کف ظرف باقی نمونه. دوستان عزیزم ممنون میشم برای کمک به پیشرفت کانالم برام کامنت بذارین و ویدیو رو لایک کنید. مجدداً مثل مرحله قبل آرد رو با بقیه مواد فولد میکنیم. آخرین قسمت آرد رو هم اضافه و مخلوط میکنیم. برای اینکه مایه کیک ما کاملا یک دست و لطیف بشه با دور کند همزن، پایین ترین دور همزن در حد چند ثانیه هم میزنیم. الان مواد ما کاملا یک دست شد و آماده است. من مایه کیک رو داخل قیف میریزم تا راحت تر بتونم کپسولا رو پر کنم. شما میتونید با قاشق هم این کار رو انجام بدید. برای این مقدار مواد 2 تا قیف لازم داریم. برای پخت این کیک باید از قالب مافین یا کاپ کیک استفاده کنیم. کپسولا رو میذاریم داخل قالب، نیازی به چرب کردنش هم نداریم. مایه کیک رو داخل کپسولا میریزیم. تا حدود 2/3 قالب رو بیشتر پر نمی کنیم تا کیکمون حین پخت سرریز نشه و بهتر فرم بگیره. مثل تصویر مایه کیک رو داخل همه کپسول ها میریزیم.
برای اینکه حین پخت کیک از وسط پف کنه و یه حالت گنبدی جذابتری داشته باشه، کاردو توی روغن میزنیم و روی کیک به علاوه ایجاد میکنیم. دوستان عزیزم، اگر میخواید روی کیکتون خوب ترک بخوره، باید از رسیپی های استفاده کنید که از جوش شیرین استفاده میکنن که من اصلا پیشنهاد نمیکنم. روی مایه کیک کنجد میریزیم. حالا قالب و داخل فری که از 15 دقیقه قبل با دمای 200 درجه سانتیگراد گرم شده، اول به مدت 10 دقیقه قرار میدیم و بعد از 10 دقیقه دما رو روی 180 درجه سانتیگراد قرار میدیم و 15 الی 20 دقیقه دیگه بسته به فرتون اجازه میدیم کیک ها بپزن و مغزشون خمیری نمونه. برای من اول 10 دقیقه با دمای 200 درجه سانتیگراد و بعد 15 دقیقه با دمای 180 درجه سانتیگراد کافی بود که کیک ها کاملا بپزن. برای خوشرنگ تر شدن روی کیک میتونید لحظه آخر چند ثانیه گریل بالا رو روشن کنید. اینم از کیک یزدی خوشرنگ و خوش عطرمون. ببینید خیلی عالی پف کرده و حالت گنبدی داره. من که عاشق این کیکم، میتونم بگم حتی خوشمزه تر و سالم تر از کیک یزدی قنادیاست. ببینید بافتش پوک پوکت، عطرشم عالیه، نوش جونتون. دوستان عزیزم، اگر فقط یه قالب دارین و مقداری از مایه کیکتون باقی موند، روی باقی مانده مایه کیکتون رو با سلفون بپوشونید و بذارید توی دمای محیط بمونه و بعد پخت سری اول کیک از این مایه استفاده کنید. اگرم مثل من مایه کیک رو قیف کردین، میتونید قیف رو بذارید توی دمای محیط بمونه و بعد از پخت سری اول کیک ها از این مایه استفاده کنید. این هم از سری دوم کیک ها که پختن و حسابی گنبدی و زیبا شدن. نمیدونید چه عطر و طعمی داره این کیک، حتما امتحانش کنید. این هم از بافت بی‌نظیر داخلش، نوش جونتون. دوستان عزیزم، ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.